هر واحد ایتریوم به $6000 آمریکایی خاطر رسید و این ویدیو جای یاد بردن باشه. امروز برای شما در مورد ایتریوم صحبت کنیم که چرا ایتریوم میتونه به $6000 آمریکایی برسه و چی وقت میرسه. اگر ایتریوم داری، اگر آلت کوین داری، پس این ویدیو مخصوص خودت است. قبل از اینکه ویدیو شروع شود حتما ویدیو را لایک بکنید و شیر بکنید با دوستانتون. حتما یادتون نره که ما را سابسکرایب داشته باشین. اولتر از همه بریم ببینیم که چرا ایتریوم و بیت کوین در روز گذشته تونست که بسیار زیاد رشد بکنه. اول اینجا اگر در دلیل تکنیکال کلاسیک بریم، سر و شانه قشنگ وجود داره که قیمت به ما اندازه که پایین رفته به ما اندازه پس دوباره بالا خواهد رفت و کسایی که دلیل تکنیکال را میفهمن تمامشون متوجه میشه که من در مورد چی صحبت میکنم. یا هم اینجا منطقه تقاضا برای ایتریوم بوده تا این فهم روزانه رو ببینیم. منطقه تقاضا برای ایتریوم است. حالا چرا من میگم ایتریوم میتونه که بالا بره و $6000 آمریکایی هر واحد ایتریوم برسه و اگر توی امروز $3000 میخری پیسیت میشه فیکس 2 برابر خواهد شد و این چیزی است که اگر ایتریوم بتونه از $3000 آمریکایی به $6000 آمریکایی خود برسانه میتونه که 100% پروفیت یا فایده را برای کسایی که سرمایه گذاری بالای ایتریوم میکنه انجام بده. حالا ببینیم $6000 آمریکایی به اینجا خواهد بود. قیمت $6000 آمریکایی است. ببینید قبل از اینکه بازار خیلی پایین بره، چون ایتریوم پرفورمنسش یایش آنقدر بلند نرفت که مثل بیت کوین غوغا برپا بکنه. ایتریوم ضعیف بود، یعنی چانس زیاد میره که ایتریوم همچنان به یک غوغای برپا بکنن بعدش نزولی خود بسازه. البته این در حد یک تحلیل است، لطفا جدی نگیرینش، برین خودتون در موردش تحقیق بکنین و در موردش معلومات پیدا بکنین و بعدش بخرین. لطفا بدون هیچ تحقیق نخرین. اینجا مثلا از قیمت $3000 آمریکایی 3055 که از وجود داره تا به اینجا میشه $96 رشد نشان میده. حالا از اون $3000 آمریکایی بریم، اگر این شما 3000 بخرینم تا به اینجا میشه 100% فایده برای ما نشان میده. یعنی که ما و شما 100% فایده خواهد کردیم اگر ایتریوم بتونه از $3000 آمریکایی به $6000 آمریکایی برسه. این کار است که خودم انجام دادم و ما خودم همچنان ایتریوم خریدیم. زیادم امروز هم خریدم، دیروز هم خریدم و چند روز قبلم قیمت ایتریوم $2700 آمریکایی بود، $710 آمریکایی بود. ما با تیمم که در پرایس اکشن هستن یک جای خریدیم که فعلا تقریبا 12% فایده هستیم و امروز و دیروز هم ما همچنان ایتریوم خریدیم با امید از اینکه هر واحد ایتریوم بیای اینجا ما تقریبا 100% فایده از یک واحد ایتریوم بگیریم. مثلا نمی روز ما تقریبا $5000 خریدم تا اینجا میتونه که $6000 من تبدیل شد به $12000 آمریکایی و بله ما اینجا هم خریدیم ایتریوم، اینجا هم خریدیم و اینجا هم خریدیم و هر زمان قیمت بالا و از ایتی چه خود بزنم ما شروع میکنم به فروختن ایتریوم. حالا چرا ایتریوم بالا خواهد رفت، چرا بیت کوین بالا نخواهد رفت؟ البته بیت کوین هم بالا میره. اگر بیت کوین بالا نره ایتریوم اصلا رفتن نمیتونه و اگر ما اینجا را از بدیم قیمت به $2100 آمریکایی شه، بدون شک ما قیمت های پایینتر 1400 1800 خواهد دیدیم. ولی اگر قیمت پایین نرفت کجا میره؟ اولا اگر ببینیم تا این فریم هفته‌وار بسازیم، اینجا لگای حرکتی وجود داره که بزرگ است. حالا این بزرگش رو بگیریم ما و اینجا قرار بدیم. حالا فرض کنیم اینجا کف باشه، قیمت $5400 آمریکایی نشون میده. یعنی ایتیچ برای ما نشان داده است فعلا که بازار ایتیچ خود بزنه و بعد از ایتیچ میتونه قیمت دیگه هم بالاتر بره. حالا میبینین ما این روند نزولی را داخل بازار قبلی ایتریوم داشتیم که زمانی که ایتریوم از قیمت $320 آمریکایی شروع کرد رفت و رشد کرد و $4369 رسید و بعدش از 4400 یا 4400 بگیریم افت داشت به $1700 آمریکایی. از 1700 بالا رفت پس دوباره به کجا؟ به $4800 آمریکایی رفته. حالا از اینجا تا به اینجا از آخرین اصلاح خود که بعد از روند سعودی که داشت چند درصد رشد کرد؟ 170%. ما 170% هم نمیگیریم، ما فقط 100%ش هم میگیریم. ما 170 اصلا نمیگیریم. اینجا مثلا 100%ش هم میگیریم که میشه اما قیمت $6000 $6150 آمریکایی میشه. یعنی نظر بر روندش اگر ببینیم، ما شما فعلا مثلا روند ایتریوم رو ببینیم، میتونیم که حدس بزنیم که قیمت ایتریوم میتونه به $6000 آمریکایی هر واحد ایتریوم بتونه برسه. مثلا $6000 آمریکایی اینجا خواهد بود. یعنی که امکان زیاد داره، چون هر موومنت که ایتریوم داشته و بعد از یک روند صعودی پس دوباره نزولی که شده تونسته چند درصد رشد بکنه؟ 120%. مثلا اینجا چند درصد رشد بکنه؟ 90%. مثلا اینجا چند درصد رشد کرده؟ 170%. اینجا بعد از یک نزول چند درصد؟ 200%. اینجا مثلا چند درصد؟ 130%. امکان زیاد میره که تقریبا ما بالاتر از 100% سود داشته باشیم و قیمت هر واحد ایتریوم برای بالای $6000 آمریکایی. اگر ما ببینیم ETF های ایتریوم، بلک راک و همه از اینا مثلا در تاریخ 21 نوامبر 55 میلیون خریداری شده، بعدش 96 میلیون، بعدش 46 78
60 میلیون، 76 میلیون، بعدش 79 میلیون فروخته شده و در 2 دسامبر هم 9 میلیون تنها فروخته شده. 88 میلیون فروخته شده از بلک راک، فیدالیتی خریده 50 میلیونه، بعدش هم 28 میلیون هم رفته مثلا گری اسکیل خریده که مجموعاً ضرر دیروز مثلا 9.9 میلیون دلار ایتریوم سودا شد. توتال از اینکه چقدر پیش بلک راک است 13000 دانه ایتریوم است و چقدر پیش فیدالیتی 2600 دانه ایتریوم است و بیت وایسش توتال از این توتالش هم نشان میده 400 دانه ایتریوم از پیش از اونو ماکسیممش هم 204 دانه مثلا فلان بسمدان نفهم که چه قسمی حساب کردن ایره و این هم نشان دهنده ایتریوم ETF هست که چقدر رشد کرده که ایتریوم اسپات ETF دلار آمریکایی یعنی در یو اس دی آمریکا هست که تا فعلا مثلا فرض بکنید توتال که این سبز نشان داده میشه که قبلا 14624 ایتریوم بوده، مثلا فعلا رسیده به 12800 دانه ایتریوم رسیده. از قبلا حالا مثلا بالا بوده ولی پس دوباره افت داشته، ببینیم کمک فروخته شده. چرا؟ به خاطر که قیمت همچنان پایینه. اینا نظر به قیمت خرید و فروشش میکنن. ولی یک چیز میدونم زمانی که ETF آمد مثلا تاریخ های چند بود؟ تاریخ 5 آگوست 2024 مثلا 1 آگوست 2024 شروع شد که تمام توتال ETF ها بود 457 دانه ایتریوم، ولی فعلا هست چند دانه؟ 12800 دانه هست. حالا فرض بکنین چند ماه پیش یا چند سال پیش روی بتونه که اینا دبل بسازه، 3 برابر 4 برابر بسازه و هر قدر دانه های از اینا بیشتر میشه حجم معاملاتیشون بیشتر میشه، مردم زیاد وارد میشه و اینا میتونن که زیاتر فایده بکنن و در اون قدر فایده را پس دوباره برن ایتریوم برای خود بخرن. مثل که بلک راک حجم معاملاتیش در 2 ساعت اول بازار باز شد تقریبا 1.8 میلیارد دلار بود حجم معاملاتیش. از 1.8 میلیارد خیلی عاید هم میکنه برای خود، چون مردم ها خرید فروش داره، استاکش و ایتیفاش خرید فروش داره. و بله اگر بیم دلار نگاه بکنیم دلار روندش نزولی بوده، فعلا همچنان میخواد نزولی شه. اگر دلار سعودی ما داشتیم هم ایتریوم هم بیت کوین نزولی میشه. اگر اینجا روند ما نزولی شد ایتریوم هم متوجهش باشین که به 6000 دلار آمریکایی میرسه و بیت کوین همچنان بالاتر از ETH های جدیدی برای خود خواهد زد و ایده خوب سعی مطمئن باشین. فقط منتظر دلار هستیم که دلار چی وقت نشان میده ضعف خدا، که البته فعلا هم ضعفش دیده رایستم، روند خود حدث داده و همون قسمی که در ویدیوی قبلی براتون صحبت کردم روندش حدث داده تا این فریم 4 ساعته یا اگه ببینی آماده شکستانده. حالا از دقیق تر شویم، آماده اینجا روندش شکستانده، گفتم پس دوباره پول بک خزاده، پس دوباره ریزشی کرده. تا این فریم روزانه رو اگه ببینیم ترند خود یا روند خود از بین برده و تا این فریم هفتهوار ما منتظر هستیم که یک کندل قشنگ اینجا 2 روز دیگه بسته شوه، مثلا اینجا انگولف بکنه و همچنان بازار بالا بره و بعد از اینکه بالا بره بازار ما میتونیم که منتظر البته یک پوینت به منتظر سعودی بازار باشیم که قیمت بازار بالا میره. اگر نزدق به ام ببینیم روند هفته گذشتهش یک انگولف بسیار قشنگ بسته کرده که میخواد ETH بزنه. اگر S&P 500 ببینیم انگولف است و دومش هم باز ETH است و میخواد که ETH بزنه. ولی اینجا ما گپ معاملاتی هم داریم، ولی اول بازار باید آنقدر رشد بکنه که سراسیمه بکنه، همگی باید وارد مارکت شه، باید که نه ما میخوایم وارد مارکت شه، ما میخوایم این کارو بکنم، من نفهم پولدار میشم اینو. بعدش مارکت میاد مثلا فرض بکن قیمت S&P 500 از 7000 دلار شوه، یک تبلیغات هم بره شوه و بعدش از 7000 دلار آمریکایی پس دوباره 18% منفی 5680 یا 5500 دلار آمریکایی به این مناطق خود پس بکشه، گپ معاملاتی خود پر بکنه و بعد از گپ معاملاتی خود شروع بکنه بالا رفتن یا این که پایین رفتن و را بعداً خود دید. کسایی که در افغانستان هستن و میخواین که جدیداً وارد شوین، صرافی بایننس برای شما بهترین صرافی است که داخل از هم اسپات هم فیوچرز بتونین که ترید بکنین. لینک صرافی بایننس اینجاست. اگر میخواین که شما در اروپا و آمریکا هستین فیوچرز بازی که فیس کمتر بتین و جوایز بیشتری به مثلا برای خود پیدا بکنین و بگیرین از صرافی وکس استفاده بکنین. تمام معلومات دیگه از اینکه چه قسم پول زیادتر از صرافی وکس بگیرین، چگونه مثلا ایونت ها داشته باشین، چگونه این آن داشته باشین، داخل کانال های دیگه خود برای شما ماندیم. شما میتونین که در صرافی بایننس ثبت نام بکنین، صرافی وکس، صرافی کوین بیس، صرافی میکسی و همچنین داخل صفحه تلگرام باشین. اونجا برای شما همه معلومات، همه اخبارهای جدید و همه چیزایی که شما نیاز دارین اونجا برای شما گذاشتیم. وقتی شما داخل صرافی وکس شوین با نام ما که جوین سانو 016 است، همین لینکی که در پایین است برین وارد شوین. برای شما ویلکام بونس داره. برای شما اگر دپوزیت 100 دلار بکنین و 500 دلار ولیوم داشته باشین، شما میتونین که مستحق 30 دلار آمریکایی شین، ولی گارانتی نیست. میتونه که برای شما نتا، میتونه که هر مشکل پیش بیاد. اگر 1 میلیون دلار شما داشته باشین ولیوم برای شما 500 دلار آمریکایی به شکل فیوچرز برای شما خواهد داد. و این چیزایی هست که شما حتما برین در موردش بخونین و اگر معلومات بیشتر میخواین داخل لینک تلگرام ما میتونین وارد شوین. داخل کانال ما برای شما همه چیزای دیگه مانند در مورد صرافی ایونت ها و چه قسم
قسم پول رایگان بگیرین، چه قسم ترید بکنین و چه قسم آموزش ببینین داخل صرافی‌ها. ما داخل اونجا برای شما گذاشتیم، حتما برین جوین شین و اونجا ببینین مراحل بعدی را. و خبرات جدید هم داخل توییتر ما میتونین ببینین. لینک توییتر ما همچون در پایین است، میتونین که وارد شوین. اینجا لینک توییتر است، وقتی کلیک بکنید شما راساً وارد توییتر ما میسازه و شما میتونید اینجا ببینین که خبرات جدید چی هست، که فدرال رزرو مثلا چی میکنه، کیوتی چی هست، متوقف میکنه نمیکنه این کارا را، و خبرات جدید دیگه که داخل مارکت هست شما میتونید داخل ایکس یا توییتر ما اونجا هم ببینین خبرات جدیدی که ما داخل اونجا شیر میکنم میشه. و حالا ما نعرف از اینکه چرا ایتریوم بتونه که پس دوباره رشد بکنه سعودی شه و قیمت $600 آمریکایی بدن. یک همیشه وقت بعد از یک روند اصلاحی ما سعودی دیگه را داشتیم، بعد از یک اصلاحی به این شکل به این اندازه مثلا اصلاحی که ما از قیمت ایتیج تا اینجا مثلا 44% پایین اومدیم و هیچ پول بک رو بالا ما نداشتیم. حداقل یک پول بک $4000 ما باید داشته باشیم. در این $4000 که مثل که اینجا هست ما منتظر از این باشیم که مارکت واکنش نشون بده. اگر این منطقه ریجکشن داشتیم یا قیمت میخواست که پس دوباره پایین بیا، ما به خیال اصلا $6000 آمریکایی میشیم. اگر از این منطقه پس دوباره قیمت پایین نامد یا مثلا اینجا یک رنج برای خود تشکیل و شکستان و بالا، میتونه که منتظر ایتیج جدید و قیمت های $600 آمریکایی از هر واحد ایتریوم ما باشیم. اینجا برای ما خیلی زیاد مهم است. گفتم حداقل باید قیمت پس دوباره یک پول بک اینجا به هر شکلی که میشه قیمت $4000 پس ببینه و از $4000 باید تصمیم بگیره که میخواد بالا بره یا اینکه میخواد پایین بره. حتما در مورد از برای شما ویدیو خواد ماندم و شما را از آپدیت دور نمیمونم، ولی یک چیز متوجه باشین که بازارها همیشه قرار نیست به این شکل رو پایین نزولی باشه. مثل که اینجا بود، اینجا قیمت آمد از $4000 آمریکایی به چند دلار رسید؟ به $1400 آمریکایی رسید هر واحد ایتریوم، به $1300 $400 آمریکایی رسید و از $1400 آمریکایی بازار رشد کرد و چند 247% رشد کرد. حالا 247% اگه بگیریم خیلی زیاد است، مثلا 247% 250% باشه. هر واحد ایتریوم به $9000 آمریکایی خواهد رسید اگه به این شکلی که اینجا رشد کرده بود. حالا اونقدر هم زیاد بلند حرفی نمیکنیم که به 10000 میرسه، 6000 منطقی است. 6000 هم برسه ما میتونیم که فایده خوبی از مارکت بگیریم. یعنی که بعد از یک روند نزولی که چند درصدی بود 65%، اینجا 45%، اگر دیگه اون پایین برم امکان داره 65% که میگم مثلا قیمتاش بیا مثلا به $1700 $1800 آمریکایی به. اگر به اینجا آمد بازم موقع خوب خرید است. ما خودم میرم میخرم تا قیمت پس دوباره بالا بره و گینای بزرگ دیگر هم ما از مارکت بگیرم. روند بازارش سعودی است، داخل کانال سعودی و سر میبریم. اینجا اگه ببینین این یک کانال است که ایتریوم برای خود ساخته که سقفش اینجا اگر ما بتونیم که از سال 2021 و سال 2000 البته سال 2021 است که به هم وصل بکنیم، ما سقف قیمتی $7000 آمریکایی میبینیم. حالا 7000 نرسه اما 6000 هم که برسه برای ما خیلی زیاده، بعد چون بعد از 6000 امکان زیاد میره که پس دوباره اصلاح بکنه، قیمتا $4500 $4000 آمریکایی ببینم و بعدش بره رو بالا بره. حالا اگه کپی همین روند ترند که فعلا ایتریوم داره مثلا همین ترند به ام کپی بکنیم و اینجا بگذاریم، ببینید قیمت میتونه برای ما نشان نزدیک به محوطه $600 آمریکایی است. از نظر تکنیکال ما منتظر از این هستیم که بازار $600 آمریکایی شوه و اگر هم پایین رفت هیچ مشکل نداره، میتونیم که ما زیادتر بخریم. و اگر پولای شما مثلا گفتم که میخواین بخرین چند تقسیم باید بکنین، مثلا نکنین تمام پولاتون یک دفعه‌ای وارد بکنین یا تمام پولاتون مثلا منتظر ازی باشین که قیمت خوب پایین برین بخرین، یا حتما منیجمنت ریسک داشته باشین. کریپتو تریدش آسان نیست، شما پولای خود از دست میتین اگر شما نفهمین که چی کار انجام میدین. و همیشه وقت برین در موردش سرچ بکنین، همیشه وقت در موردش برین معلومات پیدا کنین، بعدش وارد کریپتو و ارزهای دیجیتال شوین. آسان نیست به اندازه که شما فکر میکنین، آسان به اندازه نیست که من به شکل برای شما تشریح میکنم، چون تشریحی که ما برای شما میکنم از تجربیات خود میگم و شما شاید تجربه بلندتر از ما داشته باشین یا شاید هم چیزی پایینتر از ما داشته باشین، ولی قطعا باید در موردش معلومات پیدا بکنین و بعدش برین سرمایه گذاری بکنین. من خودم شخصا منتظر $6000 شدن ایتریوم هستم. امروز تاریخ 3 دسامبر است سال 2025 و هر واحد ایتریوم فعلا $3053 آمریکایی است. نمیفهم که یک سال بعد، نمیفهم که یک ماه بعد، یک هفته بعد، یک روز بعد، ولی قطعا قیمت هر واحد ایتریوم ما با $6000 آمریکایی خواد دیدیم. و این ویدیو مثل ویدیو قبلی که بیت کوین 16000 برای شما گفته بودم که یک خواب و خیال برای شما خواد شد و بعدا شما متوجه خواهد شدین که و شما خواد با چشم سر ببینین که هر واحد ایتریوم قیمت 3000 و قیمت پایینتر از 3000 برای ما خواب و خیال خواد شد. امکان بیشتر داره که قیمت بالا بره و همگی پول دار شوه. شب روز خوب و خوش داشته باشن. الله نگهدار همه شما. حتما ما را از حمایتاتان فراموش نکنین.